به نام خالق هستی، رازهای روانشناسی تاریک، فصل 4. انواع مختلف روانشناسی تاریک و روشهای دستکاری ذهنی. طغیان عاطفی. طغیان عاطفی یک استراتژی ساده است که شامل بروز درخشان، ناگهانی و شدید احساسات خوب و مطلوب به قربانی است. یادآوری این نکته ضروری است که کنترلگرها معمولاً در آغاز و ابتدای ارتباط خود از این استراتژی استفاده می کنند. این استراتژی در نگاه اول ممکن است عجیب به نظر بیاید. دلیل این امر آن است که پیش بینی نمی شود که فردی که قصد آسیب رساندن به دشمن خود را دارد در ابتدا رفتاری به شدت مطلوب و پسندیده با فرد قربانی خود داشته باشد. اما وقتی که فرد می تواند با بروز چنین رفتاری از خود به منفعت شخصی خود دست یابد، چرا از این روش استفاده نکند؟ مفهوم پشت این امر کاملا مشخص است، زیرا هدف اصلی آن ایجاد حس عشق، اطمینان و پایبندی به شخص کنترلگر در فرد قربانی است. میزان طغیان عاطفی و فردی که این عمل مکرراً روی او انجام می شود، به ارزیابی انجام شده توسط فرد کنترلگر بستگی دارد. متوجه مفهوم این جمله هستید؟ برای درک بهتر، فردی افسرده، ناامید و تنها را در نظر بگیرید. فرد کنترلگر به احتمال زیاد چنین فردی را به عنوان قربانی خود انتخاب می کند، چرا که می داند برخلاف دوستان خودش که حس رضایتمندی زیادی نسبت به زندگی دارند، چنین فردی بیشتر پذیرای احساسات طغیانی اوست. از این مثال 2 مسئله بسیار مهم را می توان آموخت. به زودی متوجه خواهید شد که ما در معرض برخورد با 2 دسته بسیار مؤثر مربوط به دستکاری عاطفی مداوم هستیم. انکار عشق. امکان ندارد که یک فرد کنترلگر به اشتباه خود اعتراف کند. از نظر این افراد مسئولیت هر چه که رخ دهد همیشه بر دوش افراد دیگر است. آنها سرزنشگران بسیار خوبی هستند. این انکار واقعیت نیز اصولاً با دوز و کلک و دروغ همراه است. این افراد لازم می‌دانند که انکار خود را با گفتن دروغ درباره افراد دیگر موجه‌تر جلوه دهند. با این حال کنترلگر می‌خواهد که قربانیش به او اعتماد داشته باشد. او نمی‌خواهد که در انگیزه‌ها و رفتار فرد قربانی تفاوتی ایجاد شود. اگر یک فرد قربانی بتواند از این دام بگریزد، به مراتب نواقص و دروغ‌های دیگر فرد را نیز در بر می‌یابد و این چیزی نیست که کنترلگرها خواهانش باشند. تقویت اجباری. تقویت مثبت متناوب فرایندی است که معمولاً از لحاظ زمانی با بمباران عاطفی در تداخل است و روشی برای کنترل افراد بدون اطلاع از نتیجه این کنترل بر روی آنهاست. روند روش‌های کنترل رفتاری بر روی فرد مقابل در کتاب‌های آموزشی مربوط به این حوزه عموماً به این ترتیب است: بمباران عاطفی، تقویت سازنده و تقویت منفی مداوم. حال به علت چینش این موارد پی خواهید برد. بمباران عاطفی ابراز بی قید و شرط احساسات مثبت از طرف فرد کنترلگر در ارتباط و دیدار اول است. هدف او پایین کشیدن دیوار دفاعی قربانی و افزایش نیاز و اعتماد آنها به فرد کنترلگر و ایجاد چارچوبی برای ایجاد یک رابطه، دوستی یا هر شکل دیگری از تعامل مثبت و سازنده است. اغلب اوقات
مرحله بعدی از بمباران عاطفی تقویت مثبت است. پس از تغییر روش رفتاری از بمباران عاطفی، فرد کنترلگر دیگر آن مرحله مثبت بی قید و شرط را به نسبت به فرد قربانی بروز نمی دهد. در عوض تا وقتی که فرد قربانی رفتاری که فرد کنترلگر خواهان آن بوده را از خود نشان ندهد، کنترلگر رفتار مثبتی نسبت به او از خود بروز نمی دهد. فرد قربانی از این بازخوردهای مطلوب خود که به روشهای بهره بردارانه استراتژیک فرد کنترلگر آگاه نیست، اما به صورت ناخودآگاه برای دریافت رفتار مثبتی که حس خوبی به آنان می‌دهد، خواسته های فرد کنترلگر نشان می‌دهد را اجابت می‌کند. الغای خستگی. تأثیر خستگی روانی بر عوامل ادراکی، عاطفی و انگیزشی پیچیده است. به هنگام صحبت درباره خستگی، ماهیت اعمالی که موجب خستگی می‌شوند را می‌توان متأثر از یک سری عوامل ویژه دانست. این بخش به بررسی تأثیر خستگی ناشی از فعالیت‌های مختلف بر اساس نیازهای حافظه فعال و تأثیر آن بر عملکرد و کارایی مغز پرداخته است. نتایج بررسی نشان می‌دهد که کیفیت محرک به واسطه خستگی مختل نمی‌شود. تأثیر خستگی بر روان درمانی نوین به نیازهای ذهنی برای انجام دادن عملی که موجب خستگی شده است بستگی دارد. تأثیر زیرآستانه‌ای. پیام زیرآستانه‌ای در هیپنوتیزم اصولاً به واسطه گوش دادن به یک سری اصوات به فرد منتقل می‌شوند. این اصوات از 2 بخش تشکیل شده‌اند و هر بخش روی یک نیمکره مغز تأثیر می‌گذارند. بخش اول اصوات پوشاننده هستند که در سطح خودآگاه ذهن دریافت می‌شوند و اصولاً ذهن را تحریک به پاسخ دادن به مسائلی همچون طبیعت و هنر می‌نماید. بخش دوم اصواتی شامل ساختارهای پنهان هستند و سوژه آنها را در سطح ناخودآگاه ذهن دریافت می‌کنند. در تمام طول جلسه توصیه‌های مشابهی به طور مداوم و به صورت پنهان در بخش دوم صوتی که به گوش می‌رسد تکرار می‌شوند. محدودیت‌های انتخابی. کاهش گزینه یکی از روش‌های شفاهی مخفیانه برای کنترل ذهن است. این روش یکی از انواع بسیار ظریف دستکاری‌های تاریک است، زیرا کنترلگر باید مجموعه‌ای از مقررات ساخت یافته را به منظور مظنون نشدن فرد سوژه به نیت اصلی او به کار ببرد. راز این شیوه خاص دستکاری ذهن در حذف تمام گزینه‌های حقیقی سوژه در یک موضوع مشخص و پنهان کردن مسئله دست داشتن فرد سوء استفاده‌گر در این موضوع است. محدود کردن گزینه شبیه به یک تکنیک فروش محبوب و قدرتمند به نام انتخاب نزدیک است. برای توضیح واضح این روش از مثالی برای مشخص کردن تمایز یک فرد با ذهن عادی و یک فرد با ذهن کنترلگر تاریک که تنها در پی دستیابی به خواسته های خود حتی به قیمت ضرر رساندن به افراد دیگر است بهره خواهیم برد. خانمی را تصور کنید که جایی نشسته است و شرایط برای درخواست دوستی کردن از او مهیاست. ممکن است بالاخره یک فرد جرأتش را پیدا کند که از او درخواست دوستی کند، اما به مرور اعتماد به نفس و اطمینانش را از دست داده و در نهایت تنها به گفتن جمله دوست داری با من بیایی بیرون بسنده می کند و جواب این نوع سوال ها نیز همیشه یک پاسخ ساده و کوتاه است: نه.
اصولاً برای افرادی که درکی از مفاهیم شناختی و ضمنی ندارند همه چیز به این ترتیب پیش می رود. روانشناسی معکوس. روانشناسی معکوس تکنیکی است که می توانید به واسطه آن با گفتن چیزی به صورت برعکس توجه طرف مقابل را به اصل موضوع جلب کنید و موافقتش را به دست آورید. این مسئله در مورد افراد تحصیل کرده بهتر جواب می دهد، چرا که آنها به جای فکر کردن به هر چیز به صورت جداگانه به طور غریزی عمل می کنند. موضوع از این قرار است که این افراد در حالی که به شما پیشنهاد می کنند یک کار مشخص، مثلا X را انجام ندهید، در واقع در حال ترغیب شما به انجام آن کار X هستند. حتی وقتی شما ادعا می کنید که می خواهید آن کار را انجام دهید، هم ممکن است هنوز از انجام آن مطمئن نباشید. اگر در حال استفاده از این تکنیک باشید و بر حسب احتمال طرف مقابل فکر کند که شما در حال استفاده از روانشناسی معکوس هستید، می توانید با پیشنهاد کارهایی که باید انجام شود به روشی ضمنی و غیر مستقیم تأثیر معکوسی بر فرد گذاشته و در واقع برای بار دوم او را وارد بازی روانشناسی معکوس کنید. کافی است نشان دهید که در حال تلاش برای انجام کار هستید و سپس واقعا انجامش دهید. بازی‌های ذهنی. بازی‌های ذهنی مهمترین و تأثیرگذارترین موارد در ترغیب تاریک هستند. افراد زیادی وجود دارند که ادعا می‌کنند که این بازی‌های روانی را هر روز انجام می‌دهند، اما در واقع چنین بازی‌هایی به ندرت انجام می‌شوند. سرنوشت بازی‌های ذهنی نیز درست مثل افراد بسیاری است که علاوه بر ادعا به شناخت و درک افسردگی همچنان ناراحت و غمگینند. اینطور نیست که تمام فعالیت‌های روانشناختی برای هدفی شیطانی برنامه ریزی شده باشند. مثالی مبتذل از این دسته آماده کردن یک تولد سورپرایزی است که در آن تمام دوستان فرد که در واقع هیجان زیادی دارند و خوشحالند باید دست به بازی ذهنی زده و جوری با او رفتار کنند که مطمئن شوند فردی که روز تولدش است از ماجرا بویی نبرد. این یک انتخاب سودمند است، زیرا این امر بر هیچ یک از طرفین تأثیر منفی نمی‌گذارد. وقتی به این بازی‌های ذهنی از منظر دستکاری‌های شرورانه و فاسد می‌نگرید، افکارتان به سمت بخش‌های تاریک‌تر خواسته‌های درونی فرد کشیده می‌شود. متخصصانی در سراسر جهان با ارائه روش‌های رواندرمانی که عموماً بر سلامت افراد و قدرت‌های درونیشان تمرکز دارد، گامی در جهت آگاهی بخشی به دیگران در مورد این روند برداشتند. میتوان ادعا کرد که از میان تمام روش‌های روانشناسی تاریک، بازی‌های ذهنی از همه خطرناکتر و مضرتر هستند. افراد تنها به خاطر افزایش آدرنالین و سرگرم شدن به چنین بازی‌هایی دست میزنند، در حالی که هیچ امیدی به دریافت نتیجه‌ای خاص بر اثر عملی که انجام داده‌اند نیز ندارد. افراد کنترلگر پس از مدتی دیگر نمی‌توانند خواسته‌های فرد قربانی خود را تشخیص دهند. فرد کنترلگر ممکن است به انجام بازی‌های حیله‌گرانه با ذهن قربانی خود ادامه دهد و همین کار نیز او را به پنهان کردن هویت واقعی و هدف اصلیش به واسطه رویکرد بدبینانه‌ای که به سوژه خود دارد تشویق می کند و نتیجه این مسائل عموماً تلفات است، چرا که تشخیص آن بسیار دشوار و اجرای آن نیز شدیداً خسارت آور و زیانبار است.
انکار واقعیت. این تکنیک در مرحله اول بر روی ذهن قربانی اثر می‌گذارد، نه احساسات او. با این حال احساسات قربانی نیز به نحوی متأثر خواهد شد. یکی از نگرانی‌هایی که در هر انسانی به طور طبیعی در طول زندگی با آن دست و پنجه نرم می‌کند، نگرانی از دست دادن سلامتی است. اما اگر این نگرانی از حد طبیعی فراتر رود، خود به مسئله‌ای برای از بین بردن سلامتی شما بدل خواهد شد. حال فکرش را بکنید که اگر این نگرانی جنون‌آمیز به صورت موقت یا دائمی دستمایه فردی که هدفش دستکاری ذهنی است شود، میتوان چه تأثیرات مخربی بر جای بگذارد؟ میتوان گفت که تدریجی بودن برخی مسائل یکی از اصول اساسی است که رد حقیقت را توجیه می‌کند. اگر یک کنترلگر از ابتدا بر روی سلامت فرد تمرکز کرده و تلاش به ضربه زدن آن کند، به احتمال زیاد فرد متوجه این مسئله خواهد شد. اما کنترلگرها متخصصتر از این مسئله آگاهی دارند و ترجیح می‌دهند با دقت بیشتری به این مسئله حساس بپردازند. این امر اغلب اوقات مؤثر واقع می شود، چرا که کنترلگرها مایلند که سلامتی قربانی خود را ذره ذره و به تدریج و تا حدی تقلیل ببرند که فرد سوژه دیگر توان تصمیم گیری صحیح و مراقبت از سلامتی خیش را نداشته باشد. تقلیل سلامت فرد قربانی به واسطه روشی مطمئن پیش می رود که مسلماً به موفقیت ختم می شود. در ابتدا قربانی به تدریج اعتماد به نفس خود و سلامت کارکرد ذهنیش را به مقداری بسیار کم مورد سؤال قرار می دهد. کنترلگرها این کار را به واسطه ایجاد سناریویی در ذهن فرد سوژه انجام می دهند که به واسطه آن باعث می شود که قربانی به صحت اعمال و رفتار خود شک کرده و حتی نسبت به تصمیمات عادی خود دچار شک و تردید می شود. اگر این نقشه فرد کنترلگر باشد، بعد از این مرحله آنها دیدگاه و نگرش شخصی خود را به فرد قربانی پیشنهاد می دهند که مشخصاً در آن حالت از نظر سوژه بهترین و قابل اعتمادترین دیدگاه ممکن خواهد بود. این کاهش کوچک اعتماد شخص به تصمیمات خود در بلند مدت اهداف مشخص فرد کنترلگر را دنبال می کند. این اعمال عموماً برای کاهش اعتماد به نفس فرد سوژه به تواناییش در تشخیص و داشتن عملکرد و بازخورد صحیح در موقعیت‌های ساده است. از طرف دیگر با کاهش اعتماد به نفس و کنترل فرد سوژه، این اعتماد به نفس به فرد کنترلگر انتقال داده می شود. مهمترین نکته‌ای که در اینجا باید به خاطر بسپاریم این است که اراده قربانی معمولاً هرگز هدف اصلی فرد کنترلگر نیست، زیرا او همیشه خود را کمی قدرتمندتر از بقیه برای کنترل اراده آنها در هر زمانی که اراده کند به شمار می آورد. حال با همین دیدگاه کنترلگر استعداد و وابستگی روانی کامل یک فرد به فرد دیگر را پایه‌گذاری می کند.